دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. باید هر چه زودتر از اینجا بریم. اما زود نیست کوروش. واسه رفتن همین الانشم دیره. باز کردن گچ پاتو میگم. نه، رفیقم میگفت کافیه. بیشتر از اینش ناز و اداست. چپ چپ نگاش کردم که ملیح خندید و لپمو کشید. یادم نبود خانومم پرستاره. نگران نباش عزیز دلم. دردش خیلی کمتر شده. بهتره روش راه برم که عادت کنم. یه هفته طول کشید تا کوروش گچ پاشو باز کنه و من به کمک نجمه وسایل خونه رو جمع کنم. جمع کردن وسایل خونه به منظور اسباب کشی یا بردن اساسیه نبود. چون من از حرفای کوروش اینجوری فهمیده بودم که به کمک یکی از بزرگای فامیل و پادرمیونیش برادرای کوروش باهاش کنار اومده بودن تا بتونن خونه رو بذارن واسه فروش و هرسشون رو تقسیم کنن. تمام وسایل خونه رو کارتون کردیم و روی هر جعبه نوشتیم که چی توش گذاشتیم. کوروش ازم خواسته بود جز لباسا و وسایل شخصی ننه سغرا که یه آینه قدیمی و یه سرمدون بود چیز دیگه‌ای بر ندارم. تمام دار و ندار کوروش از اون خونه شد 2 چمدون لباس و ساک دستی من. عصر روز آخر وقتی خونه کاملا خالی شد و تمام اسباب خونه وسط حیاط بود و من و نجمه داشتیم عصرونه نون پنیر می‌خوردیم و خستگی در می‌کردیم، زنگ در حیاط به صدا در اومد. مطمئن بودم کوروشه. از وقتی گچ پاشو باز کرده بود دائم بیرون از خونه بود تا کارای نقل مکانمون رو جور کنه. سوق زده و بیرون سری دویدم سمت در رو بازش کردم که یهو با 2 چشم طلبکار روبرو شدم. کوروش خونه است. اونقدر هول کردم که یهو در رو روش بستم که عصبی‌تر از قبل افتاد به جون در. زنی که چرا در خونم رو خودم میبندی؟ تا خواستم از لفظ زنی که شاکی بشم، نجم خودش رو رسون به هم و بیخ گوشم پیش زد. پسر دومی ننه سغراست دیگه. مسیب، در رو باز کن بذار بیا تو. حتما اومده سر وقت وسایل. ترسیده براش در رو باز کردم. با توپی پر پا گذاشت تو خونه و گفت کجاست دردونه این ننه سغرا؟ میاد. الان میاد. اینو گفتم در حالی که مطمئن نبودم حالا سر و کله کوروش پیدا بشه. در رو باز بذار. یکم دیگه بقیه هم میان. همه وسایل شد همینا. یه جوری میگفت همه وسایل، انگار من و نجمه نصف وسایل رو جمع کرده و تو جیبمون گذاشته بودیم. بدون اینکه جوابشو بدم رفتم تو اتاق کوروش که دیگه جز یه تخت خالی چیزی ازش نمونده بود. و لباس مناسبی پوشیدم و وقتی برگشتم تو حیاط پر شده بود از آدمایی که عین دشمن خونی نگاه میکردن. اما من هیچ کدومو نمیشناختم. ولی از ظاهرم پیدا بود اونا همه منو خوب میشناختن. به خیالشون من عامل مرگ مادرشون بودم. اون لحظه فقط خدا رو شکر میکردم که نجمه بود که جواب بی‌حرمتیاشونو بده. چون اگه اون روز تنها بودم تا سر رسیدن کوروش چیزی اصلا باقی نمیموند. زن برادرای کوروش وقتی خوب تیکه و کنایه بارم کردن، هر کدوم سر یه جعبه نشستن و شروع کردن به وارسی کردن. انگار اومده بودن سمساری خرید و هیچ به رفتار و قیافه هاشون نمیخورد داغدار باشن. یه گوشه وایساده بودم و به کشمکششون سر به تاراج بردن اسباب اساسی زندگی پیرزن نگاه میکردم که بالاخره سر و کله کوروشم پیدا شد. مثل بچه‌ای که مادرشو گم کرده باشه و تازه بهش رسیده باشه پناه بردم بهش. کجا موندی تا حالا آخه؟ مات و مبهوت به بازار شام وسط حیاط نگاه میکرد. چه خبره اینجا؟ اینو گفت و بعد کنترلشو از دست داد و تقریبا هوار کشید. چه خبرتونه؟ 4 کاسه بشقاب اینجوری غارت کردن داره؟ مگه قرار نبود 8 شب بیاین؟ اون مردی که اول از همه رسیده بود و نجمه میگفت پسر دومی ننه سغراست سینه سپر کرد. آره خب، حقم داری به اینا بگی کاسه بشقاب. پول و طلاهاشو شما برداشتین، مونده همین 4 تیر تخته. صورت کوروش تو کسری از ثانیه کبود شد. ترسیده دستشو گرفتم و آروم صداش زدم. کوروش جان، تو رو خدا آروم باش. که بدون توجه به حال زارم دهن باز کرد. ننه سغرا فقط 4 علنگو داشت که بگمونم وقتی تو کما بودم فروخته. مسیب قشقش خندید. خنده ای که چنگ به دلم مینداخت. زرنگی دیگه. اگه زرنگ نبودی که عروس خانعلی رو، اونم با 2 بچه گنده، اینطور بلند نمی کردی. این بار مطمئن بودم کوروش از کوره در میره. واسه همین بازوشو چسبیدم. جون من نرو جلو. ولشون کن. بذار هر کار میخوام بکنن و برن. ما فقط یه امشب و اینجاییم. نفس پرهرسشو داد بیرون و چشماشو روی هم فشار داد. معلوم بود به زور داره خودشو کنترل میکنه. فقط به خاطر شرایط من. قصه نخور مسیب خان. این 4 علنگو رو از سهم الارث کوروش خان کم کنید. اگه راست بگه و خرج بیمارستانش شده، خب اینجوری خرجش هم از جیب خودش میره.
نه سهم ما. نگاهمو از صورت عصبی کوروش گرفتم و دوختم به صورت زنی که این حرفو زد. زنی بود 40 و اندی ساله با هیکلی توپل و صورتی براق که انگار همین چند ساعت پیش بند انداخته بودش. شاید زن مسیب بود که مسیب اونجوری با لذت و ذوق نگاش میکرد. راست میگی زن. کی گفت عقل شما ناقصه؟ والا خوبم عاقلی. اینجوری خرج عمل دردونش از جیب خودش میره. جف سنگین بود و متشنج. کوروش کلافه بود و من نگران. کنار گوشش آروم زمزمه کردم. قبول کن بذار شر بخوابه. یه جوری نگام کرد که انگار میخواست بگه تو که بهتر از هر کسی میدونی من چقدر به این پول نیاز دارم. ولی غرورش نذاشت و بعد از کمی مکث گفت باشه، از درسم کم کنید. تموم این کاسه بشقابا هم واسه شما. من از کل این خونه فقط لباسای ننه رو بردم. بعد نگید کوروش هرچی بود و نبود بردا. همین الان بشینید پای چمدون و ساکم که مبادا بعدم پشتم حرف باشه. چند تایشون پوزخند زدن و بدون توجه به این حرفش به کار خودشون ادامه دادن. تقسیم وسایل خونه ننه صغرا تا آخر شب طول کشید. چون به قول نجمه اون قوم و ظالمین حتی از یه چنگالش هم نگذشتن و تموم دار و ندارش رو غارت کردن. آخر شب بود که تقریبا همه چی جمع شد. مونده بود یه حسیر بیت خورده و 2 تا کاسه لپر. اینا رو هم بده به همسایه ها. نگاش کردم. زنی بود از همه مسن‌تر. شاید زن برادر اولش بود. کوروش که جوابی نداد خودش حسیر بیت خورده و کاسه شکسته رو گذاشت پشت در حیاط و خونه کاملا خالی شد. خب داداشا، خونه هم یه مشتری خیلی خوب داره. فردا میاد واسه قولنامه. هر موقع پولشو داد خبرتون میکنم. شاید اعتماد کوروش به مسیب و باقی داداشاش اشتباه ترین کار اون روزای زندگیش بود. قول و قرار گذاشتن که پول فروش خونه رو 5 قسمت کنن و سهم کوروش رو با کسر پول علنگوها براش بفرستن. اون شب نه خداحافظی گرمی بین برادرها صورت گرفت، نه حتی ابراز غمی از رفتن کوروش. انگار همه از خداشون بود کوروش بره. به سردی کارتونا رو بغل زدن و رفتن و من موندم و کوروش و خونه‌ای که حتی یه ملحفه نداشت که بندازیم زیر پامون و شبمون رو سحر کنیم. نگاه غمزده و خجل کوروش عذابم میداد. این که از اون وضعیت خجالت میکشید و نگاهش رو ازم میدزدید واسه من بدترین حس دنیا بود. فردا میبرم تهران. یغما، به خدا روسیاهم. خواستم بگم من از تو روسیاترم چون بانی این اتفاقام، ولی بغض نذاشت. جبران میکنم به خدا. حق تو این نبود که تو این وضع به این روز بیفتی. به خدا نمیدونم چرا اینجوری شد. از زمین و زمان برام سنگ میباره. یاد حرف یکی از زنای همسایه افتادم که روز مراسم هفتم میگفت فاقدم این زن نسه. منو میگفت و انگار راستی حق داشت. بغض کرده خندیدم. تقصیر منه. همه این بلاها به خاطر من سرت اومده کوروش. فوری بغلم کرد. تنش چقدر گرم بود و صدای ضربان قلبش به گوشم خوش. اینجوری که میگی جیگرم میسوزه. حق من و تو این نبود که بعد از این همه مکافات اینجوری به هم برسیم. اگه ننم بغض راه گلوشو بست و نتونست ادامه بده و من تو دلم گفتم حق ننه صغرا هم این نبود و درست همون لحظه‌ای که اشکم میخواست سرازیر بشه زنگ در خونه به صدا در اومد. کوروش با خنده‌ای معذب ازم دور شد. حتما یه قاشق جا مونده اومدن همونم ببرن. شرایط سختی بود. این که از جانب تنها بازمانده های خانواده‌اش اینجوری طرد میشد و من خوب میفهمیدم چه حالی داره. چون خودمم تک تک این روزا رو تجربه کرده بودم. خواب که نبودیم. بیاید بریم اونور، سفره پهنه. صدای نجمه بود. درست این تک تک روزای این مدت نبودن ننه صغرا که این فرشته نازل شده بود. ذوق زده نگاش کردم که وارد خونه یا خالی شد و نگاه تأسف‌باری به زمین لخت انداخت و فهمیدم که به خاطر کوروشه که دم نزده. چرا موندین اینجا؟ شیویت پلو با ماهی پختم، یخ میکنه. کوروش شروع کرد به تعارف کردن. دل من ضعف میرفت برای غذایی که تن نجمه بوش رو گرفته بود. چی رو زحمت نمیدیم؟ شب آخر اینجایی. میخوای جلوی ننه صغرا روسیا بشم آقا کوروش؟ یه عمر برام مادری کرده. الان نباید یه ذره‌شو جبران کنم. از خدا مور شب آخر رو تو اون خونه و اون وضع نگذرونی. واسه همین نگاه مظلومی به کوروش انداختم که با خجالت خندید. شرمنده نجمه خانم. ولی خب انگار چاره‌ای جز زحمت دادن به شما نداریم انگار. شام آخر و مهمون خونه نجمه خانم و سفره رنگارنگ شدیم. یه جمع 6 نفره گرم و صمیمی. شویت پلو با ماهی که طعم خوشش به جونم نشست و میزبانی نجمه و سعیدی که شد آخرین خاطره خوشمون از اهواز. بعد از شام کوروش بدون فکر و با خجالت زیاد پاشو تا برگردیم خونه ننه که دیگه صبر نجمه سر اومد. کجا میخوای بری کوروش خان؟ زن آبستنا میخوای برداری ببری تو خونه یه لخت خالی؟ خب من تو اتاق بچه‌ها براتون جا انداختم. یه امشبو بعد بگذرونید دیگه.
لحن نجمه جوری شاکی و دلخور بود که کوروش سر به زیر انداخت و دیگه چیزی نگفت. بعد از خوردن شام و جمع و جور کردن سفره و ظرفا، نجمه راهنماییمون کرد تو اتاق بچه‌هاش. عین تازه عروس تو مادا واسمون رخت خواب نو انداخته بود. بعد از رفتن نجمه، کوروش عصبی خندید. ببین لامروت‌ها چجوری آوارمون کردن. عجیب غم داشت صداش. با خجالت به بازوش آویزون شدم. اشکال نداره عزیزم. وقتی رفتیم تهران، دوتایی برمیگردیم سر کار و همه چی جبران میشه. و این روزا میشه خاطره. از کجا فهمیدی میخوام ببرم تهران؟ خندیدم و گفتم خب خودت به هم گفتی. تازه همیشه هم میگفتی یه روز میبرم تهران. الانم همون یه روز دیگه. ولی من قول دادم با بچه‌ها ببرمت. نه اینجوری. نمیخواستم یاد حمیدرضا و هانیه بیفتم و کامم زرتر از چیزی که بود بشه. فعلا که داریم با یکیش میریم. ایشالا دوتایی دیگه هم بعدن. تو تاریکی اتاق برق اشک شوق رو توی نگاهش دیدم و یه هوی هوا صورتش رو بوسیدم. غصه نخور کوروشم. من و تو بدتر از ایناشم گذروندیم. توی رخت خواب نجمه دراز کشیدیم و سر زدیم به سقف. اما صدای بگو مگوی بچه‌های نجمه و سعید هنوز به راه بود. ما از این دنیا یه زندگی عادی می‌خواستیم. عین زندگی اینا. زیاد بود به نظرت یغما؟ چرخیدم به پهلو و نگاش کردم. زندگی عادی نخواستیم ما. اگه زندگی عادی می‌خواستیم که من الان زن سجاد بودم و تو 20 سال پیش دختر مورد پسند ننه رو گرفته بودی. من و تو داریم تقاضا عادی نبودنمون رو پس میدیم. عشقی که تاوان داره کوروش. عشق. چند لحظه‌ای بینمون سکوت افتاد. میدونستم داره به حرفام فکر میکنه. شاید تا اون لحظه به این فکر نکرده بود که اگه به یه زندگی عادی قناعت میکرد کارش به اینجا نمیرسید. توی رخت خوابش چرخید و رو کرده هم. دستش آورد نزدیک صورتم و طوره‌ای از موهام که کنار صورتم افتاده بود و آروم و نوازشوار انداخت پشت گوشم و آروم زمزمه کرد ولی کنار تو بودن به تمام این سختی‌ها میارزید. باورم نمیشد راست گفته باشه. آخه چطور این همه عاشق بود و عاشق مونده بود؟ پس چرا من تا قبل از اومدن این بچه حاضر نبودم واسه بودن کنار کوروش ذره آسیب به زندگیم وارد کنم؟ نمیدونم. شاید چون من یه مادر بودم. اون شب تا صبح پلک روی هم نذاشتیم. من دلهوره فردا رو داشتم و قطعاً کوروش 100 پله از من بدتر بود. صبح بعد از خوردن ناشتایی مفصلی که نجمه تدارک دیده بود، چمدونامون رو برداشتیم و آماده ی رفتن شدیم. دم رفتن نجمه با چشمای اشک‌آلود بغلم کرد. کاش یه جوری نمیشد که مجبور بشین از اینجا بریم. کاش ننه صغرا زنده بود. حالا تو شهر غریب دست تنها با شکم حامله چیکار میکنی؟ به یاد تک تک کسایی که باید توی زندگی میداشتم و نداشتم بغلش کردم و اشک ریختم. بچه که نیستم نجمه جون. برمیام از پس خودم و زندگیم. فقط دلم خیلی برات تنگ میشه. این مدت خیلی زحمتت دادیم. چه زحمتی دختر؟ همش وظیفه بود. بازم بیاید این برا. دلمون تنگ میشه براتون. چراغ خونه این ننه صغرا که خاموش شد. حداقل شما هر از گاهی بیاید تا رفع دلتنگی کنی. با کلی اشک و آه از اون خونه و محله و همسایه‌هاش دل کندیم. سر خیابون کوروش یه ماشین کرایه کرد و ازش خواست که تا قبرستون ببرتمون. دوباره دلم هوای ننه صغرا رو کرد. هوای مهربونی‌های بی‌وقفه و دل پرذوقش. سوار ماشین که بودیم، کوروش زیر لب گفت ایشالا کسی سر خاک نباشه. حتما نگران بود که دوباره با برادراش برخورد کنیم. به حسابی که ما کرده بودیم و حدسیاتمون، اونا 3 روز پیش مراسم هفته گرفته بودن واسه ننه. و حتما الان دیگه کسی سر خاک نبود. به قبرستون که رسیدیم، کوروش از راننده خواست که منتظرمون بمونه و دوتایی پیاده شدیم. وسط هفته بود و قبرستون خالی و خلوت. با بغض را افتادیم سمت قبر ننه صغرا که از دور پیدا بود. هرچی اما به قبرش نزدیکتر می شدیم، حس غربت و دلتنگی بیشتری به دلم چنگ می زد. و اون لحظه‌ای که رسیدیم سر خاکشو دیدیم تمام گلاب و پارچه های سیاهی که روز مراسمی که خودمون واسش گرفته بودیم هنوز به قوت خودشون باقیان. بغضم سر باز کرد. یعنی اونا هیچ مراسمی براش نگرفتن. حالم جوری خراب بود که حتی نتونستم یه کلمه حرف بزنم و دلشو آروم کنم. دوزان روی زمین نشست و شروع کرد به گریه کردن. گریه های کوروش آتیشی بود که به جونم می افتاد. انگار یکی قلبمو تو دستش می گرفت و مچاله می کرد. طاقت دیدن اشکاشو نداشتم. مزار سنگ نداشت و هنوز تپه‌ای از خاک بود که با پارچه سیاه و گلای گلایل پژمرده
که خودم لحظه آخر مراسم حفل سر خاکش برپر کرده بودم مزین شده بود. بمیرم واسه دلت ننه. حلالم کن که مجبورم میونه این قوم و ظالمین تنهات بذارم و برم. با این حرف کوروش بیشتر از قبل عذاب وجدان گرفتم و به حقیق افتادم. با اینکه حال خودش زار بود دستشو دور گردنم انداخت و پیشونیمو بوسید. غصه نخور عزیزم. ننه میبینه عذاب میکشه. تو که میدونی این بچه چقدر براش عزیز بود. پس رعایتشو بکن. راست میگفت. ننه سغرا جوری برای بچه کوروش ذوق داشت که من مطمئن بودم از ذوق اونم که شده حالا تنهامون نمیذاره. ولی غافل از این که اجل مهلت نمیده که تو به رویاهات برسی. چند دقیقه سر خاک ننه نشستیم و بعد با چشمای ورم کرده و دلی گرفته ازش خداحافظی کردیم. ایشالله بریم تهران، کارو بارم جور بشه، یکم اوضاعمون خوب بشه، میام واسش سنگ قبل میندازم. بغضم و فرو خوردم و لبخندی تصنعی زدم و پشت سرش را افتادم سمت ماشین. نزدیکای ظهر بود که رسیدیم ترمینال. کوروش 2 بلیط اتوبوس گرفته بود واسه تهران که وقتش نزدیک اذان ظهر بود و ما کمی زودتر رسیده بودیم. نشستم روی نیمکت محوطه تا نفسی تازه کنم. چیزی دلت نمیخواد عزیزم؟ هوس چیزی نداری برات بگیرم؟ خجالت زده چشم ازش دوزیدم. نه عزیزم. روم نمیشد بگم توی این اوضاع مالی و روحیت ویار کردم. اونم ویار نوشابه زرد با کیک. پس تو چه حامله‌ای هستی؟ هان، یه عمر دیدم رفیقام خانوماشون که حامله بودن هی چپ و راست براشون نوبرو نمیخریدن. به ما که رسید آسمون تپید. احساس کردم واقعا از ته دلش میخواد این روزا رو تجربه کنه و دلم 1000 باره براش ضعف رفت. خب منم ویار دارم، ولی روم نمیشه تو این وضع چیزی ازت بخوام. با چنان ذوقی سرچرخون سمتم که خندم گرفت. تو فقط لب تر کن، چش خوشگله. چی میخوای؟ با خجالت لب گزیدم. نوشابه زرد با کیک. قاقا خندید. پس اون بزغاله به خودم رفته. از اینکه بعد از 2 هفته میدیدم میخنده و دلش خوشه دلم آروم میگرفت. کوروش که با سرعت دوی سمت دکه جلوی ترمینال، پاهامو روی نیمکت دراز کردم و کمی چشمامو روی هم گذاشتم. به قول کوروش دلم آرامش میخواست. یه زندگی معمولی که بوی سادگی و عادت بده. یه زندگی که دائم دلم نلرزه از آوار شدنش رو سر تک تک عزیزام. بفرما یغما خانم، اینم خدمت شما. از فکر و خیال در اومدم و پاهامو جمع کردم. یه جفت نوشابه زرد شیشه‌ای دستش بود با چند تا کیک. بذار واسط بازش کنم. با لذت پلاستیک کیکو باز کرد و کاغذ تهشو جدا کرد و جلوی دهنم گرفت. بخور نوش جونت. چند وقت هوس کردی؟ با حسرت به نگاه مهربونش شش دوختم. چقدر حسرت این روزا رو خورده بودم تمام عمر. 20 سالی میشه که حسرت همچین لقمه‌ای به دلم مونده بود. سیبک گلوشو دیدم که بالا و پایین شد. جبران میکنم واسط. یه کاری میکنم تمام این روزا فراموشت بشه. بغضمو با یه هورت نوشابه فرو دادم که شیرینیش حالمو زیر و رو کرد. یه ساعتی همونجا نشستیم و کوروش سرمو با حرف زدن از تهران گرم کرد تا وقت حرکت اتوبوسش برسه و من هیچی بهش نگفتم که یه بار تو چه شرایط بدی تهران و ترمینالشو دیدم. وقتی که هیچ امیدی به آینده و دیدن کوروشم نداشتم. وقتی که تموم ترسم این بود برسم اهواز و با نوعروس کوروش روبرو بشم. سوار اتوبوس که شدیم و از اهواز فاصله گرفتیم، حس کردم هوای سنگین اون شهر که فشار می آورد روی قفسه سینم برداشته شد. شهری که با بی‌مهری تمام من و کوروش یتیم کرده بود. تمام مدتی که توی راه بودیم با آرامشی وصل نشدنی سر روی شونه کوروش گذاشتم و در حالی که دستم توی دستش نوازش میشد به خوابی رفتم که حتی یه بارم توی این 20 سال تجربهش نکرده بودم. چقدر زندگی با عشق شیرین‌تر و قشنگتر بود. عشقی که من تا قبل از این نتونسته بودم به این شیرین تجربهش کنم. حتی توی اون 5 سال با دور شدن از اهواز و ماجراهاش انگار دل جفتمون داشت آروم میگرفت. گرچه با دست خالی و بدون پشتوانه راه آسونی پیش رو نداشتیم، ولی دلمون به همدیگه خوش بود. نیمه های شب بود که رسیدیم تهران. اتوبوس که توی اون ترمینال آشنا از حرکت ایستاد حالم بد شد. یاد روزی افتادم که تک و تنها توی این ترمینال چند ساعت سر کردم تا به کوروش برسم. باید بریم خونه رفیقم، ولی خب چون دیر وقته شام میخوریم بعد میریم. باشه؟ ساندویچ سیب زمینی تخم مرغ میخوری؟ اینجا ساندویچاش بدک نیست. یاد اون پسرک و مادرش افتادم و ته مونده یه ساندویچی که به زور به خودم غلبه کردم تا نخورمش. چشمم از ذوق برق زد اما بغض نشست تو گلوم.
به زور بغضم و قورت دادم و گفتم آره خیلی. شاید اثرات حاملگی بود که اینقدر ضعیف و شکننده شده بودم که هر خاطره‌ای هر چند کمی تلخ به گرگم مینداخت. کوروش چمدونا و ساک دستی منو که خودش به تنهایی هر ستاشو میکشید گذاشت زمین و رفت تا شام بگیره. نشستم روی همون نیمکتی که موقع رفتن نشسته بودم. همون جایی که احساس غربت داشت خفم میکرد و دلشور عذابم میداد. ولی حالا غم داشتم. اما دلهوره نه. بفرمایید. ایشالا خوشت بیاد. نگفتم که حتی از بوی کره آب شده هم دهنم آب افتاده و کم مونده همینجا قش کنم. ساندویچو گرفتم و با چنان ولعی شروع کردم به خوردن که دهن کوروش باز مونده بود. گشنه بودی؟ نکنه کل راه دلت ضعف میرفت. نمیدونم با خودم چه فکری کردم که همونجور با دهن پر و با خنده شروع کردم ماجرای اون روز و سفر به اهواز و ساندویچ پسرکو براش تعریف کردن. با شنیدن حرفم چنان پکر شد که به سرعت از گفته خودم پشیمون شدم. کاش میمردم و اینا رو نمیشنیدم ازت. اینو گفت و ساندویچ دست نخوردش رو گذاشت روی پا و رفت گوشه خیابون تا ماشین کرایه کنه. لقمه توی دهنم رو به زور قورت دادم و کلافه از دست خودم باقی ساندویچا رو توی ساک گذاشتم و خواستم برم سر وقتش که دیدم زورم به چمدونا و ساکا نمیرسه. واسه همین به اجبار همونجا موندم تا ماشین کرایه کنه و برگرده. از اینکه دوباره باعث ناراحتی شده بودم از خودم لجم گرفته بود، اما نمیدونستم باید چجور جبران کنم. چند دقیقه بعد وقتی برگشت داشتم خودم رو حاضر می‌کردم واسه رفو کردن گندی که زده بودم، ولی به محض اینکه چشمم به صورت مهربونش افتاد با دیدن لبخند گرمش دلم آروم گرفت. پاشو عزیزم، پاشو که ماشین گرفتم. میدونم حسابی خسته شدی، ولی تا چند دقیقه دیگه میرسیم خونه رفیقم و میتونی راحت استراحت کنی. جوری حرف میزد که انگار نه انگار از چیزی ناراحت شده بود. همونجور با لبخند رفت سمت چمدونا و من مات و مبهوت فقط نگاش میکردم. اگه من به جاش بودم میخواستم تا یه هفته کشش بدم و از ناراحتیم بگم، ولی کوروش اصلا اینجوری نبود. لحظه به لحظه کوروشو بیشتر میشناختم و بیشتر مطمئن میشدم که کوروش ارزش همه این چیزایی که به جون خریده بودم و داشت. بی حرف راه افتادم سمت جایی که کوروش میرفت. یه پیکان گوجه‌ای تمیز که رانندش پسر جوونی بود با موهای روغن زده. با خودم فکر کردم با این ریخت و قیافه چرا مسافرکشی میکنه؟ دست کم باید آرایشگری، بوتیکداری چیزی میشد. به کمک کوروش چمدونا رو توی صندوق ماشینش جا داد و ستایی سوار شدیم. عجیب بود که توی تهران به اون عظمت و شلوغی هیچ احساس غربت نمی‌کردم. انگار وقتی کوروش کنارم بود تمام عالم کنارم بودن و من دیگه تنها و غریب نبودم. اونقدر به خیابونا و آدمایی در حال عبورش نگاه کردم که چشمم گرم شد و نفهمیدم که خوابم برد. چش قشنگ من، بگردم دور سرت که اینقدر خسته شدی. پاشو که رسیدیم. صداش چقدر آرامش داشت. حاضر بودم تا ته دنیا همونجور چشم ببندم تا صدام کنه و من بیدار نشم، ولی ناچار چشم باز کردم. چقدر خوابیدم. رسیدیم. نگاهی گیجه به بیرون ماشین انداختم. از خونه‌های آنچنانی و ماشینای مدل جدید میشد فهمید که بالا شهریم. خواب که نه قربونت برم. بیشتر چرت بود. آره رسیدیم. همینجاست. با دست به در فلزی خونه ای اشاره کرد که تا اون روز اصلا همچین خونه و نمایی ندیده بودم و نمیدونم چی شد که بی خود و بی جهت هول برم داشت. گرچه همچینم بی خود و بی جهت نبود. پا گذاشتم به اون خونه با این وضعی که ما داشتیم خودش به تنهایی موجب اضطراب آدم میشد. حالا دیگه چه برسه به این که صاحب خونه هم برام غریبه بود و من حامل بیش از حد نگرانش بودم. کوروش انگار از نگاهم خونده باشه که پرسید نگران چی هستی؟ من تو رو جای بد نمیبرم. اینجا خونه رفیقمه. این تنها رفیقیه که تهران دارم. یه مدت اینجاییم. کارم که جور شد یه جا رو میگیرم و میریم از اینجا. با اینکه هنوز هم دلهوره داشتم لبخند زدم. هر جا تو باشی واسه من خوبه. لبخند دلنشینی تحویلم داد و کمک کرد تا از ماشین پیاده بشم. اون زمانی که کوروش به کمک راننده جوان سعی داشت چمدونا رو از ماشین خالی کنه، من داشتم تمام تلاشمو میکردم که به حس بد توی دلم غلبه کنم. حسی که هنوز ندیده و نشناخته از آدمای پیش روم گرفته بودم و انگار حس شیشمم به هم میگفت عاقبت خوشی توی این خونه برامون رقم نمیخوره. همیشه عزیز میگفت زن آبستن هرچی حس کنه درسته. آخه خدا توی این 9 ماه ضمایر زن آبستن رو قوی تر میکنه تا از خودش و زندگیش بهتر مراقبت کنه.
و من اون لحظه به شدت نگران زندگی تازه و هنوز پا نگرفته خودم و کوروش بودم. کوروش با شوق و خوشرویی کرایه راننده رو حساب کرد و پشت در فلزی بزرگ و خوشرنگ ایستاد. توی تاریکی شب حس کردم در خونه باید طلایی رنگ باشه، با نقش و نگارای مشکی. نگران نباش، حامد و مهسا آدمای خوبین، مطمئنم ازشون خوشت میاد. لبخندی تصنعی زدم و آروم گفتم امیدوارم. کوروش زنگ در رو زد و چند لحظه بعد صدای مرد جوان تو کوچه پخش شد که با خوشرویی و اغراق زیاد بهمون خوش آمد میگفت و چند لحظه بعد در با صدای تیک بلندی باز شد و باز شدن در حیاط همزمان شد با باز شدن دهن من. عین ندید بدیدا به 3 ماشین مدل بالایی که تو حیاط بودن نگاه میکردم. البته حیاط که نه، بیشتر شبیه باغ بود. ماشینایی که حتی اسمشون رو هم نمیدونستم. به به، خوش اومدین. مرد جوون که احساس میکردم 2-3 سالی از کوروش کمتر سن داره از راه پله پهن جلوی ساختمون اومد پایین و کوروش رو بغل کرد. من اما تمام حواسم پی زنی بود که با بلوز و دامن کوتاه پشت سرش وایساده بود. دامنش به حدی کوتاه و تنگ بود که مطمئن بودم موقع پایین اومدن از پله ها درزش باز میشه و جر میخوره. اصلا شاید به خاطر همین بود که بالای ایوون وایساد و با شوهرش به استقبالمون نیومد. خیلی خوش اومدید بانو. ما خیلی مشتاق دیدار شما بودیم. نگاه از زن گرفتم و دوختم به دست دراز شده شوهرش. نفهمیدم با چه حال خرابی با حامد دست دادم و احوال پرسی کردم. فقط اون لحظه تمام حواسم پی چادر روی سرم بود و دستی که به دست مرد غریبه داده بودم. این دو با هم خیلی منافات داشت. البته تمام زندگی من عین اون صحنه تناقض داشت. یغمایی که ظاهر و رفتار شرق میرفت و دل و فکرش غرب. کوروش که متوجه حال خرابم شده بود لبخند خجلی زد و چمدونا رو بهونه کرد تا حامد دست از سرم برداره. حامد جان داداش، کسی نیست بگی بیاد کمکم این چمدونا رو بیاره بالا؟ حامد با خنده داد زد سفر، بدو بیا وسایل آقا و خانومو ببر بالا. چند لحظه بعد مردی تقریبا مسن از تو تاریکی باغ اومد و 2 چمدون رو برداشت و هرچی کوروش اصرار کرد اجازه نداد کمکش کنه و از پله ها به زور رفت بالا. خب شازده اومد، بفرما بالا که مهسا خانم ما خیلی وقت منتظره. بالاخره وقتش رسید که من با اون زن بالای ایوونم هم کلام بشم. به خاطر سر و روی نامرتب و لباس نچندان باب میلم حسابی خودم رو باخته بودم. مهسا هم که ماشاءالله انگار اون وقت شب تازه از زیر دست آرایشگر بلند شده بود. ریز نقش بود و خوشندام و اون بلوز دامن کتون سرخابی رنگم حسابی به تنش نشسته بود. تا بهش نزدیک شدم لبخند مکش مرگ مایی زد و دستشو سمتم دراز کرد. وای قربونت برم منصور جون، خیلی خوشحالم که باز کنار کوروش میبینمت. و همین 2 جمله کافی بود تا بفهمم حس بدی که از بعد به ورودم به این محل بهم دست داده بود چندانم بیراه و بی دلیل نبود. مات و مبهوت سر چرخوندم سمت کوروش که داشت با دهن باز مهسا نگاه میکرد. مهسا جان، منصوره چیه؟ یغما خانوم همسر کوروشه، همون یغمایی که یام عاشقش بوده. نگاهم هنوزم به صورت کوروش بود که کم کم داشت رنگشو به ترس یا نگرانی میباخت. ای وای شرمنده، من اصلا حواسم نبود، نه که هوا تاریکه، نشناختم کوروش خان با کی اومده. فکر کردم عین همیشه با منصوره اومده. همیشه؟ کدوم همیشه؟ مگه کوروش تمام عمر عاشق من نبود؟ اصلا منصوره کیه؟ همون منصوره خودمون، خواهر لیلا و دختر خواهر شوهر راحله؟ نه، این محال بود. دست و پام شروع کردم به لرزیدن که صدای کوروش بلند شد. خوبی عزیزم؟ خیلی داشتم جلوی خودم رو میگرفتم که همون لحظه و همونجا نزنم زیر گریه. شده بودم عین بچه‌هایی که یه راه طولانی رو به امید یه مقصد لذت بخش طی میکنن ولی ته مسیر میفهمن عجب اشتباهی کردن. اگه کوروشون چیزی نبود که من فکر میکردم چی؟ اگه تمام حرفاش فقط حرف بود چی؟ ته دلم جوری خالی شده بود که اگه راه پس داشتم همون لحظه برمیگشتم. وقتی دیگه چیزی نمیگم با ترس دستشو دور کمرم حلقه کرد و با چشمای عصبی و طلبکار به حامد نگاه کرد، جوری که انگار میخواست بهش بگه زنتو جمع کن تا بیشتر از این گند نزده. و حامدم دقیقاً همین کارو کرد. مهسا جان، حواست کجاست؟ من که گفتم کوروش با عشق قدیمیش ازدواج کرده، همون یغما خانوم که 1000 بار قصه عاشقیشو از زبون کوروش شنیدیم. لحن حامد جوری تند و عصبی بود که اگه راه داشت نیشگونی چیزی از پهلوی مهسا میگرفت تا هوشیارش کنه، ولی مهسا هوشیار نمیشد.
درست این آدمی که خودشو به خواب زده باشه هیچ جور قصد بیدار شدن نداشت. وا، تو کی گفتی کوروش زن گرفته؟ گفتی واسه یه مدت با عشقش میاد. منم گفتم لابد عین همیشه با منصوره میاد. افتضاحی که تو بعد ورودمون به دست مهسا به بار اومده بود هیچ جور جمع شدنی نبود. حتی با تشرای حامد و چشقوره های کوروش. من چیزی رو شنیده بودم که نباید. دیگه نفهمیدم چجوری وارد خونه شدم و چطور روی تخت 2 نفره دراز کشیدم. کوروش کنارم زانو زد. ببخشید یغما جانم، نباید اینجوری میشد. دلم میخواست داد بزنم و بگم تو راست میگی. نباید اینجوری میشد. ولی هیچ جونی تو وجودم نمونده بود که بخوام حتی کلمه ای حرف بزنم. عین مرده ها چش روی هم فشار دادم و به منصوره فکر کردم. دختر جوون خوشبر و رو و ریزنقش و معصومی که تو خونه بابا خان دیده بودم. هیچ جوره باورم نمیشد درست تو لحظه‌ای که کوروش رو به دست آورده بودم دوباره از دستش داده باشم. دیگه طاقتش رو نداشتم. سن من سن از دست دادن نبود. شرایطم هم همینطور. تمام همسن و سالام داشتن تو خونه زندگی خودشون روزای عادی زندگیشون رو سپری میکردن. اون وقت من تو 4مین دهه زندگیم لگد زدم زیر 4 ستون آروم خونم و 1000 فرسخ دور شدم از بچه‌هایی که با خون دل بزرگشون کرده بودم. واسه چی؟ یا اصلا بهتره بگم برای کی؟ برای عشق. عشقی که انگار خوب نشناخته بودمش. اونقدر با خودم جنگیدم و خودخوری کردم تا خوابم برد. یا شایدم از حال رفتم. وقتی چشم وا کردم که آفتاب از پس پرده حریر پنجره قدی اتاق قد کشیده بود تا وسط فرش یاقوتی رنگی که به نظر ابریشم دستباف بود. بی هوا یاد اتاق خواب خودم افتادم و کف لختش و فرشی که دیگه هرگز فرصت نشد براش بخرم. گیج و کمی سردرگم دور و برم و نگاه کردم. عینه این اتاقای توی فیلمای عیونی زمان شاه بود. تابلو فرشی به دیوار روبرو میخ شده بود. از زنی نیمه برهنه در حالی که بزغاله با نمکی رو به سینه لختش فشار داده بود. تخت 2 نفره با رو تختی مخمل ملیل دوزی شده و میز توالتی از چوب گردوی کنده کاری شده. همه چیز زیاد از حد عیونی بود. چشمم که از دیدن اسباب اساسیه اتاق سیر شد یاد شب قبل افتادم. زنی باریک اندام و تند زبون که کل عیشم رو با آوردن اسمی طیش کرده بود. بیدار شدی؟ ببخشید در نزدم. گفتم شاید خواب باشی. خواستم صدات کنم پاشی یه چیزی بخوری. دیشبم که هیچی نخوردی. خودش بود. تن نحیف خوشنقشش رو از لایه در کرده بود تو اتاق و نگام میکرد. هرچی زور زدم که لبخند بزنم نشد که نشد. کوروش کجاست؟ لحنم گستاخ بود و خودم طلبکار. انگار که مهسا نوکر خونه‌زادم بود. قطعاً از لحن تند و بدون صمیمیت هم بدش اومد که اخم کرد. با حامد رفتم پی کارای انتقالیش. نمیخوای پاشی؟ دروغ چرا؟ کمی خجالت کشیدم و لب دندون گرفتم تا خودم رو جمع و جور کنم و رفتار ناشایستی نداشته باشم. الان پا میشم. بعد از شنیدن این حرفم بدون هیچ حرف دیگه‌ای پشت پلکی نازک کرد و رفت که شایدم حق داشت. من مهمون خونش بودم و از قدیم گفتن مهمون خر صابخونه است و من چقدر خر بودم اون لحظه. با حرص از روی تخت بلند شدم و نگاهی به سر و وضعم انداختم. روسری سیاه سرم بود با یه مانتو سرمه‌ای. چمدون کوروش رو باز کردم و بعد از دل کردن بسیار تصمیم گرفتم پیرهنی رو که با ننه صغرا خریده بودم تن کنم. پیراهن تا ساق پام میرسید. بعد از تقریباً 2 هفته سیاه پوشیدن چشمم که تو آینه به اون پیرهن خوش رنگ و خوش نقش افتاد کمی حالم جا اومد. با شونه ننه صغرا موهامو شونه کردم و دورم ریختم. حتما اگه ننه همینجا بود و این زنو میدید ازم انتظار همین کارو داشت. آخه ننه صغرا با اینکه سن و سالی ازش گذشته بود اما زن روشنی بود. بعد از اینکه دستی به سر و روم کشیدم و با خودم کلی هلنجا رفتم واسه بیرون رفتن از اتاق، بالاخره دلمو به دریا زدم و پامو از اون اتاق عیونی گذاشتم بیرون. حالا که هوا روشن بود و حالم کمی بهتر، میتونستم جایی به جای خونه رو با دقت بیشتری ببینم. قشنگ بود و دلنشین و گرم. درست برعکس خانم خونه. داشتم با دقت دور و بر رو نگاه میکردم که سینه به سینه یه دختر جوانی در اومدم. سلام، روزتون بخیر. بفرمایید تو آشپزخونه واسه صرف صبونه. لحن شیرین بود و صورتش مهربون. منم این خودش لبخند زدم و تشکر کردم. ازش که دور شدم با خودم 2 تا 4 تا کردم. بهش میخورد 15-16 سالش باشه. پس حتما دختر مهسا و حامد بود. ولی به زیبایی مهسا نبود. گرچه لحن شیرین و صورت مهربونش 1000 برابر قشنگتر بود.
راه جایی رو پیش گرفتم که دختر با دست نشونم داده بود و بعد از کمی قدم زدن رسیدم به یه آشپزخونه بزرگ و دلباز که یه میز 12 نفره وسطش جا خوش کرده بود. اومدی؟ تازه میخواستم نسیمو بفرستم سراغت. سعی کردم رفتار تند صبحم رو رفو کنم. واسه همین لبخند زدم. اومد سر وقتم. ماشاءالله دختر قشنگی داری. چند لحظه ای مات و مبهوت نگام کرد. بعد انگار تازه متوجه شده باشه منظورم چیه، شروع کرد به بلند بلند خندیدن و من بی خبر از همه جا سر زده بودم بهش. اونقدر خندید که اشک از گوشه چشمش روونه شد و ریمل مژه‌هاش پخش صورتش شد. وای خدا، دختر تو چقدر بامزه‌ای. واقعا خیال کردی نسیم دختر من و حامده؟ آخه به من میخوره دختر این قدی داشته باشم. نسیم که الفت خونه زادمه. بعد از مرگ مادرش اون کارامو میکنه. اینا رو در حالی گفت که هنوزم داشت میخندید. داشتم به این فکر میکردم که کجای اشتباه من این همه خنده داشت و هر چقدر بیشتر فکر میکردم کمتر به نتیجه میرسیدم. وقتی دید به خندش هیچ اعتنایی نمیکنم دستی به صورتش کشید. بیا بشین. حالا باز دوباره به خاطر حرف من قهر نکنی بری 12 ساعت بخوابی یا من همینجوری یه چیزی میگم. به خدا چیزی تو دلم نیست. دیشبم تاریک بود ندیدم توی یا منصوره. از اینکه خودش سر صحبتو باز کرده بود خوشحال بودم. اینجوری خیلی راحت‌تر میتونستم به جواب سوالایی برسم که از دیشب عین خوره به جون مغزم افتاده بودن. با خودم گفتم چطور من توی تاریکی هوا تونستم خط چشم اکلیلی تو رو ببینم، ولی تو نتونستی منو از منصور تشخیص بدی. روی صندلی کناریش نشستم و حرفی رو که تا نوک زبونم اومده بود و خوردم و به جاش گفتم مگه بچه‌م که قهر کنم؟ من باردارم و خب بدنم دیشب بعد از اون همه وقت تو ماشین نشستن ضعف رفته بود. تا گفتم باردارم عین صاعقه زده ها نگام کرد. چی؟ بارداری؟ مگه شما تازه ازدواج نکردی؟ مگه مادر کوروش تازه فوت نشده؟ توی همون هاگیر واگیر من داشتم به این فکر میکردم که چطور مهسا از تمام این ماجراها خبر داره، ولی از اینکه کوروش با کی ازدواج کرده خبر نداره. یه جای کار این زن که نه، تمام کارش میلنگید. با تعجب نگاش کردم. تازه؟ نه، کی گفته ما تازه ازدواج کردیم؟ من و کوروش 5 ساله که رسما زن و شوهریم. جفت ابروهاش از تعجب پرید هوا. پس منصوره چی؟ از خود خواسته کلاف بحثو کشوندم سمت منصوره. منصوره چی؟ کمی هول شد. نمیدونم دستپاچگیش واقعی بود یا ساختگی، ولی رنگ رخش به کبودی میزد. هیچی، ولش کن. نمیدونستم بارداری، وگرنه بیشتر مراعات تو میکردم. انگار میخواست بگه اگه میدونستم بارداری حواسم رو جمع میکردم و تو بعد به ورود به خونم گن نمیزدم به حالت. ولی خب روش نشد. گفتم بگو. به خدا من حالم خوبه. منصوره رو از کجا میشناسی؟ میدونم که عاشق و شیفته کوروشه و لیلا خواهرشم واسه رسوندن این دوتا به هم هر کاری میکنه. انگار که غافلگیر شده باشه چند لحظه ای نگام کرد و بعد شروع کرد به هم زدن چایش که نه شکر داشت نه نبات. بی خیال تو رو خدا. باز حامدو به جون من ننداز. دیشب یه چیزی از دهنم در رفت. تو هم که خودت منصوره رو میشناسی. دیگه چی میخوای؟ خندیدم تا نفهمه چقدر عصبیم. میخوام بدونم کی و کجا و چرا و چجوری با کوروش دیدیش. حتما همین نزدیکی‌ها با هم دیدیشون که انتظار داشتی بازم با هم باشن. نه به خدا. آخرین بار چند سال پیش بود. تولد حامد بود و همه رفقاش جمع بودن. اون موقع کوروش تازه اومده بود تهران. در حالی که نگاهم به صورت مهسا بود، فکرم به یه تاریخ دقیق زمانی بود که کوروش تهران مشغول به کار شده بود. هرچی فکر می‌کردم اما به نتیجه درستی نمی‌رسیدم. بعید می‌دونستم تو اون تاریخ لیلا و امین با هم آشناییتی داشته باشن. با اینکه حسابی به مهسا و حرفاش شک داشتم، سعی کردم به روی خودم نیارم تا حرفشو بزنه. هیچی دیگه. توی اون تولد لیلا و امینم بودن. کوروشم با منصوره بود. اونقدر صمیمی بودن که فکر کردم زنشه. با این حرفاش داشتم از درون میسوختم. چند سال پیش؟ نمیدونم به خدا. اصلا یادم نیست. خب تولد چند سالگی آقا حامد بود. اینو که دیگه قطعا یادت نمیره. به وضوح دیدم که هول شد. ولی خیلی زود خودش رو جمع کرد. والا حامد هر سال تولد میگیره. 1-2 بارش رو هم کوروش اینجا بود. درست یادم نیست. ولی فکر کنم 3 یا 4 سال پیش بود. اینجوری که مهسا میگفت دقیقاً میشد زمانی که رابطه من و کوروش دیگه کنترل بغض و ناراحتیم دست خودم نبود. جوری به هم ریخته بودم که دلم میخواست همون لحظه بارو بندیلمو جمع کنم و از اون خونه برم. ولی کجا؟
دیگه کجا رو داشتم که برم؟ مگه جایی هم برام مونده بود؟ چنان پلای پشت سرم خراب شده بود که دیگه هیچ راه برگشتی واسم نمونده بود. چی شدی دختر؟ تو که دوباره به هم ریختی. بابا من که گفتم هوش و حواس درست درمونی ندارم. تو چرا به دل میگیری آخه؟ با حرص نگاش کردم. ظاهرش به زنای الکی خوش و حراف نمیخورد. معلوم بود زرنگ و باهوشه و میدونه چه حرفی رو کجا بزنه. به خودم مسلط شدم و گفتم باید با خود کوروش حرف بزنم. این موضوع واسه من خیلی مهمه. من واسه این که الان اینجا باشم کل زندگیمو باختم. وای نه تو رو خدا. یه وقت نری بهش بگی من چیزی گفتم و به خدا حامد پوست از سرم میکنه. واسه همین دیشبم کلی توبیخم کردن که چرا اسم منصوره رو آوردم و تو رو حساس کردم. اونقدر به دست و پام پیچید و التماسمو کرد که قول دادم چیزی به کوروش نگم. ولی یه فکری دائما عین خوره به جون مغزم افتاده بود. داشتم خل می شدم از فشار این افکار و نمیدونستم باید چی کار کنم. نزدیکای ظهر بود که کوروش و حامد برگشتن. تمام مدتی که تو خونه با مهسا تنها بودم یه گوشه و بدون حرف نشسته بودم و با خودم فکر می کردم. تمام فکرم این بود که اگه کوروشون چیزی نبود که من فکر می کردم باید چجوری برگردم سر وقت بچه هم. اصلا با چه روی؟ اصلا این طفل معصومه توی شکممو چی کار کنم؟ وقتی در خونه باز شد و چشمم بهش افتاد تمام غم و غصه هم اما یادم رفت. درست این ایام جوونی که با هر بار دزدکی دیدنش توی کوچه پس کوچه ها دردم فراموشم میشد. بهتری عزیزم، ببخشید که بی خبر رفتم. کار اداری وقت نمیشناسه. باید میرفتم دانشگاه واسه کارای انتقالی. تو خوبی؟ با اشتیاق نگاش میکردم. با اشتیاق و البته کمی حسرت. حسرت این که اگه هرچی شنیده بودم واقعی باشه، با این عشق توی دلم چجوری کنار بیام و برم؟ چجوری باید دست میکشیدم از مردی که تمام عمر عاشقش بودم؟ و حالا که بذر عشقش تو دلم جوونه زده بود، اینجوری پیچک بدقلق شک به جونش افتاده بود. درد این چشمای خوشگلت به سرم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ ناراحتی از دستم؟ به خاطر دیشب و حرفای مهسا؟ تا این حرفو زد بغضم گرفت. درست این بچه‌ها لب ورچیدم و عین خیالم هم نبود که زنی 33 سالم وسط خونه ی آدمای غریبه. به خدا اونجوری که تو فکر میکنی نیست یغما جان. نمیدونم چرا مهسا اینجوری گفت. من فقط یه بار منصوره رو دیدم. اونم تو همین خونه بود و خلاص. باید باورش میکردم. شاید چون عاشقش بودم دروغش اونقدر به مزاقم خوش و شیرین و باور کردنی میومد. اما چرا نباید باورش میکردم؟ کوروش شوهر من بود و مهسا یه زن غریبه. خب معلومه که نباید حرفای اون زن رو باور میکردم. باورم میکنی دیگه یغما. به خدا که کل ایران میدونن تو تنها زن زندگی منی. داره 40 سالم میشه ولی جز دست تو هیچ دستی به دستم نخورده. نمیدونم چرا اون وسط یاد بچه توی شکمم افتادم و ارزشی که برای کوروش داشت. بی هوا دستشو گرفتم و روی شکمم گذاشتم. کوروش جانم، به جونش قسم بخور که هیچ ارتباطی با منصوره نداشتی. انگار که شکمم دیگه پر از آب جوش باشه یهو دستشو با ترس پس کشید. عمرن سر این چیزای بچگی جون بچه‌مو قسم بخورم. مگه دیوونه شدم؟ اما این نگاه دلخور و کمی هول زده رو بهتر از حرفای چند لحظه قبلش میتونستم باور کنم. اینکه کوروش جون بچه‌مونو قسم نخورد نشون میداد حرفای مهسا همچینم بیراه نبودن و انکارشون به دست کوروش کمی زیاد از حد بود داشت. به حالت قهر از کنارم بلند شد و کمی اخم کرد. یا منتظر این روزا بودیم یغما خانم. حالا بیا و به خاطر حرفای چرت و پرت این زن خرابش کن. باشه؟ نمیخواستم خرابش کنم. ولی انگار خواه ناخواه داشت خراب میشد. با حرص چنگی به موهاش زد و رفت و من موندم با حالی خرابتر از چند لحظه قبل. چی داشت به سرم میومد؟ چرا زندگیم اینقدر غیر قابل پیش بینی بود؟ نکنه سراب بود، چشمه آبی که به خاطرش حوضچه قشنگ زندگی رها کرده بودم. حوضچه‌ای که یه عمر به دست خودم ساخته و پر آبش کرده بودم و حالا میدونستم در نبودم بیشک خشکیده بود. بغض داشت خفم میکرد که یهو مهسا همون لحظه عین خروس بی محل اومد سر وقتم و واسه نهار دعوتم کرد. بالاجبارا افتادم سمت آشپزخونه. کوروش قبل از من اونجا رسیده بود و کنار حامد نشسته بود. نگاش کردم. نگام نمی‌کرد و حتی کمی هم اخم داشت. رسما داشت دست پیشو میگرفت یا من زیادی حساس بودم. مهسا برام نهار کشید. کل مدتی که سر میز بودیم کوروش با حامد حرف میزد و مهسا هم دقیقاً عین من ساکت بود. داشت خونمو میخورد. از دست خودم بیشتر از کوروش عصبی بودم. چرا با سکوتم اجازه میدادم اینجوری رفتار کنه؟ نهار که خورده شد خواستم کمک مهسا میزو جمع کنم که باز به هم یادآور شد که نسیم دخترش نیست و نوکرشه.
تو همین حین که نمیفهمیدم حامد و کوروش کجا رفتن، مهسا کشوندم تو سالن و به زور نشوندم کنار خودش. دعواتون شده؟ آدمی نبودم که بخوام از کم و زیاد زندگیم واسه کسی بگم، چه برسه به این که اون آدم غریبه هم باشه. زورکی لبخند زدم و گفتم نه اصلا، چطور مگه؟ چی بگم؟ آخه رفتار کوروش اینو نمیگه. معلومه حسابی ازت شکاره. به خدا حاضرم شاهرگم و گرو بذارم که بحث منصوره رو کشیدی وسط و حسابی عصبیش کردی. خوب قول داده بودی یا؟ سعی کردم خشممو مخفی کنم و گفتم اون که اصلا ارزش بحث کردن نداره مهسا جون. کوروش یه بار بیشتر که منصوره رو ندیده. ولی مهسا زرنگ‌تر از این حرفا بود، چون با این حرفم شروع کرد قشقش خندیدن و بعد انگار تازه یادش اومده باشه حامد و کوروش هم خونن، یهو جلو دهنش رو گرفت و با ترس رو برش رو نگاه کرد. فقط یه بار، شاید اون 1000 باری که تو دانشگاه دیده بودش و فاکتور گرفته. هان، آخه منصور شاگرد کوروش بود، اصلا همونجا عاشق هم. ورود بی موقع کوروش و حامد به سالن باعث شد مهسا باقی حرفشو بخوره. ولی من با همون جمله نصف نیمه هم تا ته جهنم رفتم و دیگه بر نگشتم. مهسا، ما داریم میریم دنبال کارای کوروش. شبا ممکنه دیر برگردیم. هوای یغما خانومو داشته باش غریبی نکنن. چرا این احمقا بهش نگاه کردم و هیچی نگفتم تا رفت؟ چرا گله نکردم از اون رفتار شاکی و طلبکار و عجیب و غریبش؟ چرا دنیام یهو وارونه شد؟ کوروش عاشق پیشه و بالغ من چرا یهو شد جوونکی بی فکر و خودخواه؟ با رفتنشون دوباره مهسا صدام کرد. ببین منو یغما، به نظرم تو خیلی ساده‌ای که به خاطر یه مرد زندگی چندین و چند سالتو ول کردی و خودتو آواره کردی. این مردا یه روده راست تو شکمشون نیست. نمیخوام بترسونم تا نه، ولی با این بچه تو شکمت عجب بیگداری هم به آب زدی. ته دلمو چنان خالی کرده بود که حس می‌کردم هر لحظه ممکنه هر چی خوردم بالا بیارم. ببین منو، اصلا من حاضرم منصوره رو بیارم تا برات تعریف کنه، ولی باید قول بدی به کوروش چیزی نگی. باشه؟ اتاق داشت دور سرم میچرخید و چشمام سیاهی میرفت. چی میگفت این زن واسه خودش؟ چرا اصرار داشت دنیای جدیدی رو که با 1000 بدبختی به دست آورده بودم رو روی سرم خراب کنه؟ خب که چی؟ اینا حتی اگه یه زمانی هم با هم رابطه داشتن دیگه گذشته. هرچی باشه کوروش هم آدمه. مهم الانشه که من زنشم. آخه دختر ساده، مشکل اینجاست که کوروش همزمان با جفتتون رابطه داشت. اونقدری هم رابطش با اون جدی بود که من مطمئن بودم عقدش میکنه. نمیدونم یهو چی شد. شاید هورمونای در هم بر هم بارداری نمیذاشت درست فکر کنم و درست و غلط رو از هم تشخیص بدم. واسه همینم گفتم میگی من چی کار کنم الان؟ والا اگه من جای تو بودم تو این سن و سال 2 بچه نازنینم رو ول نمی‌کردم به هوای این مرد. الانم بارداری، آدم نمیدونه چی بگه. من اگه جات بودم برمیگشتم و به دست و پای شوهرم میافتادم تا ببخشتم. از این کوروش واسه تو شوهر در نمیاد. با خودم گفتم کدوم کوروش؟ کوروشی که این سالها شناخته بودم یا کوروشی که امروز دیدم؟ و بی هوا لب زدم. میشه بگی منصوره بیاد؟ میخوام باهاش حرف بزنم. نمیدونم با خودم چه فکری کردم که این درخواست رو دادم، ولی تنها چارم بود. مهسا از خدا خواسته دوی سمت تلفن شماره گرفت و چند لحظه بعد پشپشوار چیزی گفت که من فقط اسم خودم رو شنیدم. و وقتی که تلفن رو قطع کرد چنان لبخندی روی لبش بود که انگار نه انگار با حرفاش داشت زندگی منو از هم میپاشون. گفت تا 1 ساعت دیگه میان. میخوای تو برو یه استراحتی بکن، هر وقت اومدن خبرت میکنم. از خدا خواسته از رومو بلند شدم و راه افتادم سمت اتاقی که توش مستقر بودیم. داشتم چی کار میکردم؟ میخواستم از منصور چی بپرسم. اصلا چرا به خاطر حرفای یه آدم غریبه به عشق زندگیم شک کرده بودم؟ شاید رفتار و حرکات خود کوروش باعث این وضع شده بود. رفتاری که توی اون سالها هیچ وقت جز اون روز ازش ندیده بودم. روی تخت دراز کشیدم و سعی کردم بخوابم، ولی تنها چیزی که به چشمم نمی اومد خواب بود. بغض داشتم و دلهره. پشت پنجره روی تاقچه نشستم و زل زدم به باغ. حتی سرسبزی درخت‌ها و غنچه‌های گلای رنگارنگم سر حالم نمی آورد. تو اون لحظه زندگیم کوروش تنها داراییم بود که داشتم از دستش میدادم. اونقدر پشت پنجره نشستم تا بالاخره از راه رسیدن. از دورم میتونستم تشخیص بدم لیلا و منصوره با هم اومدن. نفرتی که از لیلا داشتم به مراتب بیشتر از نفرتم از منصوره بود. هر دو مانتویی بودن با فوکولای بیرون زده از روسری. دست باچه دویدم سمت آینه و به خودم نگاه انداختم. زیر چشمام حسابی گود رفته بود و رنگم پریده بود. فقط تونستم موهامو مرتب کنم و دستی به چروک پیرهنم بکشم. گرچه ظاهرم با یه بازنده فرقی نداشت، ولی سعی داشتم خودمو قوی نشون بدم. اونقدر توی اتاق موندم
تا مهسا نسیمو فرستادم و اتاقو صدام زد. میخواستم با دیر رفتنم نشون بدم اونقدر رو هم مشتاق دیدارش نیستم، ولی لرزش دستامو چی کار میکردم. وقتی وارد سالن شدم که مهمونا شربتشونو خورده بودن و لیوانای نیمه پر روی میز نشون میداد به قدر کافی دیر کردم. بیا یغما جون، بیا که دخترها هم رسیدن. اختر هم کشیدم و بدون اینکه سلام کنم راه افتادم سمت تک مبلی که تقریبا جدا از تمام مبلا افتاده بود. لیلا با پوزخند نگام میکرد و منصوره با اخم، انگار که این من بودم که زندگی اونو بر زده بودم. بعد از اون افتضاحی که تو خونه خان علی خان به بار آوردی فکر نمی‌کردم دیگه ببینمت. اینو لیلا با پوزخند خاص خودش گفت. سکوت کردم، اما نه چون از نظرم جواب ابلهان خاموشی بود. سکوت کردم چون حرفی برای زدن نداشتم. مگه دروغ میگفت؟ به خدا که راست میگفت. خب لیلا جون، بی خیال این حرفا. نیومدین اینجا واسه زندگی قبلی یغما، اومدین واسه زندگی الانش. مثل اینکه یغما هیچی از رابطه منصوره و کوروش نمیدونه. گفت بیاید اینجا تا خود منصوره براش توضیح بده. جای منصوره دوباره لیلا خندید. نمیدونه؟ یعنی میخواد هاشا کنه که خود من رفتم سر وقتشو بهش هشدار دادم پاشو از زندگی خواهر من بکشه بیرون. نگاه تند و تیزی بهش انداختم که اصلا به روی مبارکشم نیورد. از این گربه بیچشم و رو همه چی برمیاد. البته مهسا جون، زنی که زندگی چند ساله و 2 بچه گنده رو ول کنه بره پی عشق و عاشقی، همه چی ازش برمیاد. تمام وجودم و حرص و خشم گرفته بود، ولی اون لحظه بیشتر از هر چی حرفای ناگفته منصوره برام اهمیت داشت. حرفایی که لیلا هیچ مجالی نمیداد به گفتنش. نه تو رو خدا، تو بگو مهسا جون، بعد میگم. مهسا که انگار دلش به حالم سوخته بود اخم کرد. بس کن دیگه دختر، بذار منصوره هم چند کلمه حرف بزنه. بگو منصوره جون، بگو رابطت با کوروش از کی شروع شد تا کی ادامه داشت. با ترس و دلهره سر زدم به لبای ماتیک خورده منصوره. ماتیک گلبهی رنگش عجیب به پوست سفید صورتش می اومد. چی بگم آخه؟ راستشو بگو. بگو که کوروش بهت قول ازدواج داد و هر کار خواست باهات کرد. بگو که نمیدونی چی شد که ولت کرد و رفت. منصوره کمی منومن کرد و چشم از من دزدید. راستش من کوروشو توی دانشگاه دیدم. یعنی استاد چند تا از درسام بود. با همون نگاه اول دلمو باختم بهش. اونم هر بار با هم جوری رفتار میکرد که منم مطمئن میشدم بهم حس داره. سر پایان نامه من رابطمون دیگه خیلی عمیق شد. با حرص پریدم وسط حرفش. چند سال پیش؟ کمی فکر کرد و گفت 3 یا 4 سال پیش. تو ذهنم 2 تا 4 تا کردم. یه جای کار این جماعت میلنگید، اما من اصلا متوجه نمیشدم کجاش. خب بیشتر تعریف کن. چی شد که جدا شدید؟ رابطمون خوب بود. خیلی هم خوب بود. از مهمونی و تولدا گرفته تا جلسات کاری. بهم قول ازدواج داده بود. میگفت درسم که تموم بشه عقدم میکنه. حتی با لیلا هم حرف زده بود. اما نمیدونم چی شد که یهو ناپدید شد. خب معلومه دیگه خواهر من. یهو این وسط یغما خانم عین قاشق نشسته با شکم بر اومده پریده وسط زندگیت. سعی کردم تیکه‌ای که لیلا وسط حرفای خواهرش نثارم کرد و نادیده بگیرم و حواسم هیچ جوری از حرفای منصوره پرت نشه. خب از همین چیزی نگفتی. من فکر می‌کردم امین چون رفیق کوروش بوده و نامزد لیلا شده باعث آشناییتون شده. پس انگار برعکس بوده. منصوره خندید و گفت نه، اون موقع امینی در کار نبود و البته برعکس. من و کوروش باعث آشنایی لیلا و امین شدیم. تیرم به هدف خورد. مچ این جماعت دغل‌بازو گرفتم و لیلا زودتر از هر کسی متوجه وضع خراب بحث شد که نیشگون ریزی از رون خواهرش گرفت و با لبخند پرحرصی رو کرد بهم. تفلک خواهرم اونقدر این مدت قصه خورده که عقلشو از دست داده. تو حرفاشو جدی نگیر. من و امیر عمریه با هم رابطه داریم. خندیدم. درست این خودش. مشکوک و پرحرص. حالا دیگه مطمئن بودم زمان رابطه کوروش و منصوره حسابی جلو اومده تا با زندگی من و کوروش تلاقی پیدا کنه. و الا توی اون دورانی که من و کوروش با هم رابطه داشتیم محل تدریس کوروش زنجان بود، نه تهران. این حرفا رو اما به روی هیچ کدومشون نیوردم و وانمود کردم که حرفاشون رو باور کردم. باید خیالشون از بابت به هم زدن رابطه ما راحت میشد تا دست از دسیسه چیدن بر می داشتن و من توی فرصت مناسب با کوروش حرف می زدم. مهسا که دید احوال لیلا چندان خوب نیست و انگار هر سه با هم بند و آب دادن، سعی کرد خودش به تنهایی گندی رو که زده بودن جمع کنه. حالا اصلا رابطش به رابطه تو و امین چیه؟ مهم رابطه منصور و کوروش بود که فاش شد. اصلا همین که بهش قول ازدواج داده بوده و یهو پا پس کشیده، یعنی به خاطر یغما و حاملگی بی‌موقعش مجبور شده دیگه. عصبی بودم، ولی سعی کردم عصبانیتمو نشون ندم و بیشتر خودمو شکست خورده و مغلوب جلوه بدم.
خب الان من باید چیکار کنم؟ مهسا با این حرفم با ذوق نگام کرد. والا من جای تو بودم جمع می‌کردم برمیگشتم سر خونه زندگیم. بچه‌هاتم حتما میبخشنت. مگه میشه بچه مادرشو نبخشه؟ لیلا پی حرف مهسا رو گرفت. آره بابا، چرا نبخشن؟ خانعلی و سجادم از خودشونه. شنیدم اون دختر فراریه هم خانواده‌اش به زور شوهرش دادن به کس دیگه. اوضاع خونه خانعلی هم چندان خوب نیست. اونا از خودشونه تو برگردی. با تعجب نگاش کردم و گفتم واقعا سما رو شوهر دادن؟ به کی؟ والا چی بگم؟ از راحله شنیدم. گفت عمدن شوهرش دادن به یکی از فامیلای دورشون توی روستا تا حرف و حدیث مردم محل بخوابه و فرارش با سجاد و انکار کنن. حالا سجاد از یه ور مریض و افسرده شده و افتاده کنج خونه. خانعلی هم از یه ور دیگه. اینا از خودشونه تو برگردی و اون خونه رو سر و سامون بدی. دروغ چرا؟ یا هم به طرز عجیبی فقط واسه یه لحظه به برگشتن فکر کردم. به اون زندگی روتین و آروم. به حمیدرضا و هانیه که عاشق مادرش بود. به بابا خان و حتی عزیز. اما نه. اونا امتحان خودشون رو پس داده بودن. به جز هانیه هیچ کدومشون در حق من خوبی نکرده بودن. هیچ کدوم اجازه نداده بودن خودم واسه زندگیم تصمیم بگیرم. هرچند که مقصر اول و آخر خودم بودم. اما اونا هم بی تقصیر نبودن. خصوصا اون بابا خان. من تمام دل و دینمو به این مرد باختم. با تمام وجود دلم در گروه این مرد بود. جوری که توی اون سنم قابلیت به جون کشیدن تمام دردسرای زندگیشو توی خودم میدیدم. واسه همین بی فکر لب زدم. باید با کوروش حرف بزنم. نمیشه که همینجوری رو هوا بردارم برم. با این حرفم هر سه تاشون انگار به مقصود رسیده باشن. افتادم به جون مغزم و تا تونستن اراجیف علیه کوروش و عشقش بهم بخوردم دادن. چرت و پرتاشون اما اصلا هیچ تأثیری روی عقل و شعور من نداشت. و من نمیدونم چطور توی اون اوضاع حساس روحیم اون همه عقل و درایت به خرج داده بودم. شاید اون طفل معصوم توی شکمم بود که داشت سنگ پدرش رو به سینه میزد و نمیذاش این اراجیف خوردم بره. هر سه با لجاجت سعی داشتن تا حد امکان کوروش رو تو نگاه من بدتر از بد جلوه بدن و ثانیه به ثانیه سیاه‌ترش کنن. ولی من عجیب ته دلم قرص بود. واسه همین گفتم ببین لیلا جون، نارویی که کوروش به من زده هرچی هم که باشه من نمیتونم بی خبر ولش کنم و برم. باید واسه یه بارم که شده باهاش حرف بزنم و راست و دروغ ماجرا رو از زبون خودش بشنوم. بعد بذارم برم. به نظرت منطقی نیست؟ اونقدر حرف زده بودن و ولکن ماجرا نبودن که مجبور شدم اینجوری بگم. و همین حرفم هم عین آب پاکی بود که روی جفت دستای لیلا ریخته شد. و سکوت کرد. وقتی دیدم در جوابم نتونست چیزی بگه از روی مبل بلند شدم و راه افتادم سمت اتاق. و حس کردم دارم پشت سرم پش پش میکنه. و چند لحظه بعد صدای عصبی لیلا از فاصله کمی باهام تو گوشم پیچید. اون عوضی اگه آدم بود که دامن خواهر منو لکه‌دار نمی‌کرد و ولش کنه. اون وجدان نداره. تو که داری. نذار به خاطر تو اون بچه‌ای توی شکمت این دختر بی‌آبرو بشه. منصور کم خواستگار نداره. ولی به خاطر عیبی که کوروش روش گذاشته نمیتونه به کسی جواب مثبت بده جز خودش. با اینکه عین چشمام به کوروش اطمینان داشتم ولی یهو پاهام سست شد. انگار یه گوشه از عقلم میگفت حرفای لیلا همچین بیراه هم نیست. اصلا شاید دلیل این همه اصرار این سه نفر روی کوروش همین بوده. ولی با شناختی که من از کوروش داشتم بعید بود همچین خبطی. ولی خب کوروشم که پسر پیغمبر نبود. ممکن بود هر خطایی ازش سر بزنه و این اتفاقم. چنان دوباره حالم خراب شد که همونجا وسط راه رو به دیوار تکیه کردم و زور زدم به صورت منصوره. ظریف بود و معصوم. چطور میتونستم پا روی آینده این دختر بذارم و بمونم به پای این زندگی؟ حتی اگه 1% این اتفاق افتاده بود. جوری با خجالت نگاه میکرد که معلوم بود از رو شدن خم و چم رابطش با کوروش راضی نیست و لیلاست که مجبورش کرده. یغما، تو وجدان داری. میدونم. راضی نشو به بدبخت شدن خواهر من. اگه فکرت به این بچه‌ای تو شکمته که میدونم تو از پسش برمیای. اون 2 بچه تو هم بدون بابا بزرگ کردی. نکردی؟ انگار با زبون بی زبونی میخواست بگه خب این سومی هم روش. ولی نمیدونست من تمام عمر حسرت بی پدر بودن بچه هامو به جون خریدم و حالا تمام رفتارای غلط بچه هامو از چشم نبودن پدر میدیدم. لیلا نمیدونست تو دل من چه آشوبی به پا کرده و یه بند حرف میزد. از سختگیریای خانواده‌ش و از منصوره بی آبرو شده. از خواستگار لجوج و از پدری که اگه میفهمید کی و چه بلایی به سر دخترش آورده قطعاً هر دوشون از بین میبرد. کاشون لحظه کوروش بود و دستمو میگرفت و بیخ گوشم پش میزد که قصه نخور یغما.
همه اینا حرفه که منو توی چشم تو خراب کنن، ولی نبود و لحظه به لحظه ته دلی که چنان قرص شده بود که فکر نمی‌کردم دیگه به لرزه داشت خالی و خالی تر میشد. جوری که بی هوا رفتم توی اتاق و نشستم پای ساک لباسام و از لباسای کوروش جداشون کردم. با این کارم نطق لیلا یهو بسته شد و با چشمای برق افتاده از شوق زل زد بهم. چند دقیقه بیشتر طول نکشید جدا کردن کل زندگیم از زندگی کوروش. گرچه یه تیکه بزرگ از وجودش واسه همیشه وصله به تن من بود و هیچ وقت جدا نمیشد. زیپ ساکو که با هرس کشیدم، نطق لیلا دوباره باز شد. به خدا اگه برگردی. عصبی پریدم وسط حرفش. بر نمیگردم خونه خانلی. هنوز اونقدر احمق نشدم که با شکم پر از بچه‌ای کس دیگه باشم برم خونه کسی که به خونم تشنه است. میرم، اما میرم جایی که هیچ کسی ندونه کیم و چیم. لیلا که از خودش بود واسه همیشه گم بشم از صفحه روزگار زندگی خواهرش، لبخندی زد. باشه عزیزم، هر جور خودت صلاح میدونی. بیا اینا رو هم بگیر. میدونم الان دستت خالیه. به عنوان قرض پیشت باشه. دستم از خالیم خالی تر بود. مجبوراً یه چنگ پولی که گرفته بود سمتم و از دستش گرفتم و گذاشتم توی جیب مانتوم. میدونستم هیچ چیز به اندازه رفتن من برای این 3 نفر اهمیت نداره. حتی پول. ساکمو برداشتم و بدون خداحافظی و لحظه‌ای فکر کردن از اتاق بیرون زدم. اما درست لحظه آخر که داشتم چادرم رو سرم میکشیدم، حس کردم تو نگاه لیلا ذره عذاب وجدان هست. ولی دریغ از کلمه این حرف که به زبون بیاره. شایدم من به خوشخیالی خودم این عذاب وجدان رو تو چشماش دیده بودم. وقتی از پله‌های اون ایوون پایین میرفتم، هر 3 عین فاتحان قلعه شاه بالای ایوون وایساده بودن و با سینه‌های جلو داده نگام می‌کردن و من عین لشکر تک نفره شکست خورده در حالی که شونه‌هام آویزون بود و چادرم روی زمین کشیده میشد از اون باغ بزرگ زدم بیرون و مطمئن بودم لیلا پشت سرم سنگ سیاهی حواله کرده تا خیالش از رفتن و برنگشتنم تخت بشه. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.